اولین مأموریت مخفی، مأموریت مادر ترور است. در حالت داستانی گت 5 می توانید مادر ترور را در تریلر خود پیدا کنید. هنگامی که شما به یک نقطه خاص در داستان می رسید، او از شما می خواهد که یک ون پر از دارو را برای او بازگردانید که شما باید به لس سانتوس برید تا پیدا کنید. در اینجا مکانهای ون و جایی که ممکن است تخم ریزی کند. هنگامی که یکی از این ونها را پیدا کردید، باید آن را به تریلر ترور بازگردانید. شما یک صحنه مخفی را ایجاد خواهید کرد که ترور خوشحال نیست و بسیار غمگین است. برای شروع مأموریت مخفی بعدی شما باید به وبسایت اپسیلون در اینترنت بروید. هنگامی که این وبسایت را پیدا کردید، باید مقداری پول برای شروع خط تلاش اهدا کنید. شما باید برای انجام برخی از مأموریت‌های کوچک برای آنها. شما باید به آنها اهدا برخی از اتومبیل و پول برای پیشرفت و سپس شما قادر خواهید بود برای ادامه با مأموریت نهایی خواهد بود. اگر این کار را انجام دهید، می توانید در نهایت پول را سرقت کنید و برای خودتون $1,000,000 یا بیشتر بسازید.